دنیا با همه اون مظاهر فساد طغیانگرش بازم اگر انسان مؤمن درستکار پیدا شد اونقدر خداوند ظرفیت سازی برای موفقیت اون میکنه که حدی نداره. قرار نشده یک ضعیف تا آخر عمرش ضعیف بمونه و یک نیرومند نیروش پایدار بماند. این یک چیز حتمی نیست. و تلک الایام نداولها بین الناس. انسانهای فرهیخته، انسانهای دعوتگر، انسانهای خیرخواه، مسئولیت پذیر، دلسوز ناامید نباشند. این قدرت طغیانگری که فساد در جامعه و بیبندوباری و لایبالی و بیمسئولیتی و انحراف داره خودشو جلوه میده، با یک چشم به هم زدن و الذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا و ان الله لمع المحسنین، دوام الحال من المحال، به شرطی که ما مسئولیت پذیر باشیم، راضی نباشیم به بی‌عفتی در جامعه. یه طرف هم کلاسیش رفته سکران شده، تو عروسی مشروب کی میخورن، تو مسجد کسی مشروب نمیخوره. دو نفر دم در ایستادن، مهمانا که میان کشیدنی دوست دارید یا نوشیدنی؟ این طرف کشیدنی، این طرف نوشیدنیه. برو کلتو گرم بکن تا عروسی بچسبه، تا بهت حال بده عروسی، تا لذت ببری. بعضا دامادا هم وسوسه میکنن که مشروب بخوره. دامادی بهش مشروب داده بودن، حالا بردنش تو خانواده عروس، داره استفراغ میکنه با اون کت و شلوارش، زیر درختها پیداش کردن، صبح هم بردنش بیمارستان. این جشن عفته. چه کارهای بزرگی که میشه تو همین عروسی ها برای پیوند جامعه، برای توسعه جامعه. عفت. یه نکته در این رابطه بگم، ازدواج مصلحتی نیست. به خاطر پدر، به خاطر مادر، دختر خالت بگیر، دختر عمت بگیر، این سید حتما باید سید بگیره، این شیخ باید حتما شیخ بگیره. این رعیت ما اینا رو نداریم. ان اکرمکم عند الله اتقاکم. در ازدواج انتخاب بر اساس معیارها باید شکل بگیره، اما باید عروس برای داماد جذابم باشه تا به عفت برسه. باید داماد برای عروس جذابم باشه تا اونو به عفت برسونه. خیلی ازدواجهای مصلحتی پسر و دخترمون به عفت نمیرسن، به خاطر مادرشه، به خاطر خالشه. اگر با دختر خالت ازدواج نکردی شیرم برات حرام. معذرت میخوام، من و تو که نمیخوام ازدواج بکنیم. وقتی نوبت خودت بودی که بابا هستید، وقتی میخواستی ازدواج بکنید اراده رو از بچه گرفتید، اما وظیفه پدر و مادر است که فرزندش رو راهنمایی بکنه، در کنارش باشه، راهنمایی بکنه، جهتش بده که خوب انتخاب بکنه. اگر دو تا خوب بودن، همه اوصاف خوبی داشتن، دو تا عروس یا دو تا داماد، یکی در کنار خوبی دل پسرمون دل دخترمون هم میخواست، اون یکی که دلش میخواد بهش بدید. غذایی که اشتها نداره بهش ندید. اما فرزندان ما هم اگر پدر و مادری دلسوزی کردن، بچه هاشون از تو زباله‌دونی پیدا نکردن، دلسوزی کردن، پسرم دخترم درست تو عاشق شدی، تو دلبسته شدی، ولی ما صلاح نمیدونیم به این دلیل و این دلیل حرف پدر مادر گوش دادن
یک کیسه دیگه پیدا بکن که دل خودت هم بخواد، ولی چه پدر و مادرم دوست داشته باشن. دعای برکت خیر پدر و مادر میتونه بزرگترین سرمایه برای فرزندان باشه. وقتی پدر و مادر خوبه و خیرخواهی پدر فرزندشو میخواد. پس بچه هامونو وادار به ازدواجی که به خاطر من و تو با این دختر یا اون دختر یا این پسر بکنن، بعد از 1 سال 2 سال 3 سال سیر میشن، روابطشون سرد میشه. تو همین لارستان خودمون شاید روستایی باشه 2500 نفر بیشتر جمعیتش نیست، در 1 سال 30 تا طلاق بوده. شاید 50 سال میگذشت، 40 سال میگذشت، 1 طلاق تو منطقه کسی نمیشنید. ولی الان آمار طلاق با آمار ازدواج در کشور داره برابری میکنه. از هر 4 ازدواج نزدیک به 2 تاش منجر به طلاق میشه زیر 2 سال ازدواج. آمارا خیلی وحشتناکه. ما نزدیک بین 10 تا 12 تا 15 میلیون جوان در ترافیک ازدواج داریم، نمیتونن داماد بشن. در کشور ما که یکی از جوانترین کشورهای دنیاست، بین 10 تا 15 میلیون جوان در ترافیک ازدواجه. قدرت پرداخت مهریه نداره، قدرت پرداخت ارکستر نداره، قدرت پرداخت فلان نداره، قدرت پرداخت هیچی نداره. وقتی که ازدواج مثل آب خوردن شد، اون موقع اگر کسی ازدواج نکرد حق داری شلاقش بزنی. وقتی گربه گرسنه است، گوشتم گذاشته جلوش، اگر خورد تو حق نداری گربه رو شلاق بزنید. جامعه‌ای میتونه جوانو شلاق بزنه اگر خطا بکنه تو مسائل ناموسی که بزرگان قوم، دولتمردان، حکام اسباب ازدواج رو فراهم بکنن. اون دیگه مریض بیماره. 15 میلیون تو ترافیک ازدواج. از بمب‌های اتمی و شیمیایی هم خطرناکتر اگر اینا منفجر بشن. اینا آتش زیر خاکستره. 15 میلیون یک دفعه منفجر بشه. سن ازدواج داره بالا میره، بلوغ داره زودرس میشه، بچه 8 ساله بالغ شده، دختر دوم ابتدایی بالغ شده، ولی نمیتونه ازدواج بکنه بلوغ زودرس مگر بعد از 35 سال. این بلوغ زودرس، فضای مجازی، غذاهای شیمیایی، مواد شیمیایی که به میوه و به همه چیز ما، غذای ما داره تزریق میشه، بلوغ زودرس، این شبکه‌های ماهواره‌ای، بی‌پروایی پدر و مادر، بلوغ زودرس تو دخترها و پسرمون داره ایجاد میکنه. بچه 8 ساله معذرت میخوام 9 ساله کلاس دوم ابتدایی، سوم ابتدایی بالغ شده. بلوغ زودرس 20 سال فاصله تا ازدواج، 25 سال. چه باید بکشه؟ پدر وقتی سرش رو بالش میذاره خوابش میره، همین سرش نگذاشته خروپوفش بلند شد. این سن بهش میگن سن کوفتگی و خستگی. عرب بهش میگه سن المراهقه. سن نیست که بچه های ما خسته میشن، کوفته میشن. وقتی سر رو بالش میذارن تازه بیدار میشن. ولی پدر و مادر خوابه. کدومی که از ما ساعت 2 شب بلند شدیم ببینیم دست پسرمون کجاست، پاش کجاست، کجا خوابیده. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند از سن 7 سالگی بچه هاتون رو تشویق به نماز بکنید، در سن 10 سالگی بزنیدشون و در سن 10 سالگی خوابگاهشون رو جدا بکنید. فرقوا بینهم فی المضاجع. 2 تا دختر، نه پسر و دختر حق ندارن روی یک تشک زیر یک لحاف، حتی که سنشون 10 سال باشه. نه که پسر و دختر، حتی 2 تا دختر، 2 تا خواهر 10 ساله و 11 ساله، 2 تا برادر 10 ساله و 11 ساله حق ندارن روی دوشک بخوابن، زیر یک لحاف، زیر یک پتو، زیر یک چادر. پدر شب بلند میشه میره دستشویی برمیگرده میخوابه، بلند میشه میره سر یخچال آب میخوره میاد میخوابه. بلند شو برو تو اتاق بچت نگاه بکن. بعضی بچه ها شب راه میرن، تو خواب راه میرن، از تو اون اتاق در آمده رفته کنار خواهرش خوابیده.
خب این اگه شب بیدار شد، شهوت و شیطان تعارف با کسی نداره. این دختر شیخه، این دختر ملاست، این دختر حاکمه، این دختر استانداره، این دختر پروفسور فلانیه. بعضی فکر میکنن شهوت فقط مخصوص لاتاست. این حرفا چیه؟ بلند شو کجا خوابیدن، مشکل پیدا میشه. چرا چشمانمون رو بستیم، خودمون رو به اون کوچه زدیم؟ چرا متوجه نیستیم که نسل خودمون، آینده خودمون، علما میگن فرزند صالح تولد دوباره یک پدر صالحه. یعنی وقتی تو فرزند صالح، مؤدب، مفید دارید، مصلح دارید، مثل اینکه خودت دوباره تولد شدید. و شاگرد صالح تولد دوباره یک معلم صالحه، یک عالمه و یک استاد صالحه و یک مربی است. اون نسل خودمونه. به نسل آینده رحم بکنیم، کمکشون بکنیم. ازدواج باید مثل آب خوردن باشه. اما زن حلال 1 میلیارد پول میخواد، زنا زن حرام مفتیه، یه چیزم میدن. واقعا مشکل درست شده. من تو جامعه هستم، من با جوانا هستم، درد دلشون به من میگن، با من تعارفی ندارن. خیلی وقتا شکایت پدر و مادرشون میکنن. به این جوانا رحم بکنید. ازدواج برای پوز دادن نیست که تو بخوای با ازدواج پسر و دختر پوز بدید. من چه این مراسم باشکوهی. دختر و پسر ما ماشین نیستن، حیوان نیستن، مال نیستن که قیمت براشون بذارید. اینا قیمت ندارن. عزیزی میگفت رفتم خواستگاری، فکر میکردم این چند تا سوال اگه از من بکنم خوب جواب میدم. اهل دود هستی؟ نه. میگه جواب آماده کرده بودم که به من بگم. سیگار میکشی؟ نه. شراب میخوری؟ نه. مواد مصرف میکنی؟ نه. نماز میخونی؟ بله. شیطان دیگه. رفتم اونجا گفتم پول داری؟ گفتم نه. نه صحبت از نماز کردن، نه سلامتی کردن، هیچ. پول داری؟ نه. پول نداری مال زن گرفتن نیستی، برو دنبال کارت. بگو سوالایی که جوابش آماده کرده بودم. نماز میکنی؟ بله. اصلا نه سوال از نماز، نه از سوالی از شرم و حیا، از فلان، از هیچ، از ارزش ها هیچ نشد. عقد و ازدواج بچه هاتون رو طولانی نکنید. نامزادی و عقدشون رو طولانی نکنید که دلشون سیر میشه از همدیگه. هرچی حرفای قشنگ خوبه زناشوییست به همدیگه میزنن، بعد از ازدواج دیگه سرد میشن. کمک بچه هاتون بکنید تا عقد کردن ازدواج. پس به بچه هاتون احترام بذارید. ولی بچه ها هم به بزرگترها وقتی دیدن که صلاح تو اونه که حرف پدر و مادرشون رو گوش بدن،